به ترکمن صحرا خوش اومدید. اینجا گنبد کاووسه، جایی که بیشترین جمعیت ترکمن نشین رو در ایران داره. بهتره قبل از هر چیز، چون قراره از ترکمن صحرا بگیم، ریشه این اسم یعنی ترکمن رو بدونیم. احتمالا شما هم مثل من به خاطر نوشتار انگلیسی ترکمن فکر میکردید ریشه این اسم از ترکیب دو کلمه ترک و من با معنی مردمان ترک هستش، اما در حقیقت ریشه این اسم چیز دیگه ایه. با سعید که صحبت میکردم متوجه شدم پشت کلمه ترکمن فلسفه ای است که سعید بهتون کاملا توضیح میده. خب ترک های سمت شرق دریای خزر اون موقع قبل از اینکه اسلام وارد عرصه بشه شمن باور بودن. شمن باور بودن به چه معنیه؟ یعنی ارتباط نزدیکی با طبیعت داشتن. مثال خیلی نزدیکش توی کل دنیا میشه سرخپوستایی که توی آمریکای جنوبی و خود آمریکای شمالی دارن زندگی میکنن. مثلا چطور بگم، توی ذکر خنجر که قدمتش بالای 2-3 هزار سال هستش، حرکاتش از طبیعت الهام گرفته شده، مثل اون حرکت دواری که دور هم حول یک محور میچرخن از گردباد الهام گرفته شده. یا مثلا اصواتی که افراد از خودشون در میارن از رعد و برق الهام گرفته شده. این سبک زندگی رو شمنیسم در واقع میشه گفت. خب با وجود این ترک های اون زمان یگانه پرست بودن. این قدرت یگانه‌ای که باور داشتن کل کائنات رو به وجود آورده و داره اداره میکنه، اسمش رو تانگریل میدونستن. یعنی به عبارتی خدای خودشون رو تانگری مینامیدن. بعدها که اعراب و مسلمون ها به اینجا میرسن، گفتن که خب دین ما یگانه پرستیه، یه دونه کتاب داریم، یه پیامبر و یه قبله داریم و این احکام و مناسک رو به جا میاریم که دین ما کامل بشه. خب ترک ها هم وقتی دیدن که خیلی شباهت دارن با دین اسلام و آیینی که خودشون در حال حاضر داشتن و بیشتر به خاطر اون یگانه پرستی که بوده، خیلی راحت‌تر و بدون جنگ و خونریزی اسلام رو پذیرفتن. بعد از اون حالا به اولین ترک هایی که ایمان آوردن به اسلام شدن ترکمن. چطور؟ ترک ایمان، ترکمان و ترکمن. به این صورت شده ترکمن. حالا یه چیز جالبی هم که شما گفتی الان تو ضبطمون نگفتی، اسمایی بود که روی بچه هاشون میذاشتن. خب این باورهایی که قبل از گرایدن به اسلام بین ترکمن ها بوده هنوزم کم و بیش دیده میشه، مثل همون اسمها. ما بازم میگم مثال مشابهش تو کل دنیا توی سرخپوستا داریم که اسم بچه‌شون رو گذاشتن ابر سفید یا عقاب تیز پرواز. بین ترکمن هم هنوز اسمهایی هستش که معنی تحت اللفظی فارسیش میشه برف بارید. اون زمانی که مثلا فرزندی به دنیا اومده لحظه باریدن برف بوده و اسمشو گذاشتن قاریاغدی، هنوزم داریم. یا مثلا با طلوع مهتاب، با طلوع ماه همزمان بوده، اسمشو گذاشتن آیدوغدی. هنوزم اون رنگ و بوی شمنیسم بین آداب و سنت‌های ترکمنی میشه کم و بیش دید و لمسش کرد. توی عروسی‌ها هنوزم ما بعضی مناسک رو داریم، بعضی سنت‌ها رو داریم که اجرا میشه و هنوز هم اون فرهنگ کهن ترکمن خودشو به شکلی میشه گفت نجات داده از منقرض شدن. پس یه بار دیگه اینو بریم: ترک ایمان، ترکمان و ترکمن. ترکمن صحرا به منطقه وسیعی از دشت و صحراهای استان گلستان گفته میشه که در شمال شرقی ایران قرار داره. این منطقه از سمت غرب به دریای خزر و از سمت شرق به استان خراسان محدود میشه. کشور ترکمنستان از شمال و بوجنورد از جنوب همسایه های این منطقه هستند. دلیل اسمگذاری ترکمن صحرا سکونت مردمانی ترکمن در این منطقه بوده و چون اونها در چادرهایی زندگی میکردن که مدام در این صحرا جابجا میشده، اسم ترکمن صحرا روی این منطقه گذاشته شده. عمدتاً مردمی که اینجا زندگی میکنن ترکمن هستن که جمعیتشون حدوداً 1.5 میلیون نفره.
مرکزیت سکونت اونها شهر گنبد کاووس هستش که در ادامه از این شهر خواهم گفت. کشاورزی منطقه معمولاً کاشت گندم هست که من در زمانی که اونجا بودم تونستم کاشت، برداشت و دپوی گندم رو ببینم و در نهایت آتیش زدن زمین‌ها برای کاشت دوباره رو دیدم. تجربه شخصی من از ترکمن صحرا سنتی بودن مردم اونجا بود. هنوز در مردم ترکمن سنت‌های قدیمی اجرا میشه. این میتونه از نوع پوشش باشه تا ازدواج‌هایی با سن پایین. گنبد کاووس بیشترین جمعیت شهرنشین ترکمن‌ها رو در ایران داره. اگر از شهرهای شلوغ ایران مثل تهران به گنبد سفر کنید، احساس غربت نخواهید کرد. گنبد شهری زنده است و از امکانات خوبی برای زندگی برخورداره که از برج قابوس به عنوان نماد این شهر میشه یاد کرد که ویدئوهاشو در ولاگ‌های دیگه میذارم. در مدت زمانی که گنبد بودم چند باری به بازار محلی گنبد رفتم که همون بازار روز عادی هستش. اینم اضافه کنم که ترکمن‌ها یه بازار به عنوان بازار شب عید هم دارن که ام البازار نام داره. اگر بخوام در مورد طبیعت ترکمن صحرا بگم، باید اینطور بگم که ترکیبی از بیابون، دشت و صحرا و جنگل و دریا هستش. عروسی ترکمن‌ها به صورت سنتی برگزار میشه با مراسم عروسکشونی به نام کجابه. اما اگر عروسی در شهر گنبد باشه، با یه پارک رفتن و بازی سنتی بین دختر و پسرها و عکاسی مراسم تمام میشه. تو ویدئوهای بعدی از مراسم عروسی ترکمن‌ها، جزئیات برج قابوس، عید قربان در بین ترکمن‌ها، مراسم نکوداشت مختوم قلی و موسیقی در بین ترکمن‌ها خواهم بود. امیدوارم از ویدئو خوشتون اومده باشه. لایک و سابسکرایب یادتون نره و ویدئو رو برای دوستان گردشگرتون بفرستید.